سلام دوستان، سمیه هستم، مدرس زبان. آموزش پارت اول کتاب اکسفورد ورد اسکیلز ادیشن جدید سطح اینترمدیت. هدف از آموزش این کتاب تقویت پرونانسیشن، listening, speaking, reading comprehension و همچنین رایتینگ هستش. بنابراین تا جایی که میتونید زیاد گوش بدید به هر فایل و هر جا که لازمه نوت برداری کنید و بعدا در اسپیکینگ و رایتینگتون به کار ببرید. Okay, let's go. Lesson 1, vocabulary learning. Help with reading. Advice for reading. توصیه برای reading. When you're reading in a foreign language, you should first try to understand the basic meaning of the text. When you're reading in a foreign language, وقتی که به یک زبان خارجی مطلبی میخونید, you should first try to understand. اول باید سعی کنید بفهمید the basic meaning of the text. مفهوم اصلی متن رو. You will meet vocabulary you don't recognize. با لغاتی برخورد میکنید که تشخیص نمیدید یا نمیشناسید. قبلا نخوندین اون لغت رو یا نشنیدید. But you can often go through the text again later to look at this. اما اغلب میتونید دوباره به تکست رجوع کنید. Go through the text again. دوباره به تکست رجوع کنید to look at this. و اون لغت رو بخونید و ببینید. If so, اگه اینطوره, try this. این امتحان کنید. Identify the new words and phrases which seem to be important. کلمات و عبارات جدید رو شناسایی کنید. کلمات و عباراتی که seem to be important که به نظر مهم میان. Try to guess the meaning from the context. سعی کنید guess کنید معنا رو از context, از متن. And or use a dictionary. و از یک دیکشنری استفاده کنید. Keep a record of the words in a notebook. کلمات رو در یک دفترچه یادداشت رکورد کنید، یادداشت کنید. And if possible, write down any special information. و اگر ممکنه هر اطلاعات خاصی رو write down کنید، یادداشت کنید. For example, is the word formal or informal? برای مثال آیا کلمه رسمیه یا غیر رسمی؟ رسمی محیط اکادمیک، غیر رسمی محیط‌های محاوره مثل speaking. Is it followed by a particular preposition? آیا بعد از اون حرف اضافه خاصی میاد؟ Write a translation if you think it helps. اگه فکر میکنید کمک میکنه ترجمه‌شو بنویسید. Sometimes it isn't necessary. گاهی وقتا ضرورتی نداره. پایان بخش اول. به امید دیدار.